تو این ویدئو شما رو با مکانهای مخفی آشنا می‌کنیم که شاید تا حالا اسمشون هم به گوش شما نرسیده باشه. پس با ما همراه باشین تا با این مکانها آشنا بشین، مکانهایی که هر کدومشون داستانهای جالب و هیجان انگیزی در دلشون نهفته است. زندان EDX فلورنس، فوق امنیتی ترین زندان آمریکا. زندان EDX در ایالات متحده به عنوان نسخه واقعی جهنم شناخته میشه. این زندان از سوی اداره فدرالی زندانها کاملا محرمانه است و هیچ کسی مجاز به صحبت درباره اون نیست. استفاده از انواع دوربین هم در سراسر زندان ممنوعه. این زندان به خطرناکترین و بدترین زندانیان جهان اختصاص داره که بیشتر اونها در جنایات تروریستی، بمبگذاری و وحشتناکترین اقدامی که یک انسان میتونه انجام بده دست داشتن. هیچ اختلافی بین زندانیان وجود نداره. سلولهای زندان دارای یک دوش و توالت، یک میز کوچیک، یک تخت سیمانی و تنها یک پنجره 4 اینچیه. خلاصه اینکه فلورنس یک سلول انفرادی بزرگه. فقط در طول 20 سال در این زندان 7 زندانی اقدام به خودکشی کردند و هیچ کسی تا الان نتونسته از این زندان فرار بکنه. اتاق ملکه الیزابت در کاخ باکینگهام. ملکه الیزابت دوم در چندین اتاق در بخش شرقی طبقه دوم کاخ باکینگهام زندگی میکنه. این مجموعه فقط از طریق درهای مخفی قابل دسترسیه که فقط تعداد محدودی از اشخاص در کاخ از اون خبر دارن. کارمندان روابط عمومی این کاخ هرگز در مورد مشخصات یا محتوای اتاقهای سلطنتی صحبت نمی کنند. اگرچه چندین تور عمومی در کاخ باکینگهام انجام شد، به طور کلی دسترسی عمومی به اتاق پادشاه و ملکه مجاز نیست. در سال 1982 فردی به نام مایکل فاگان با نقض موارد امنیتی وارد کاخ باکینگهام شد و از اونجا به اتاق ملکه رسید. طبق توضیحات اون، ملکه در یک اتاق 5x4 متری تنهایی روی تخت کوچک 2 نفره خوابیده بوده. مایکل فاگان بعد از 10 دقیقه صحبت با ملکه با افسران امنیتی تماس میگیره و مایکل فاگان رو برای بیرون رفتن تهدید میکنه. اما مایکل فاگان قبل از بیرون اومدن از اتاق موفق به چشیدن شراب پادشاهی میشه. آرشیو سری واتیکان. بایگانی مخفی واتیکان در شهر واتیکان قرار داره و شامل صدها سند مهم و محرمانه، کتاب مقدس و مجموعه ای از اسناد و کتاب‌های دیگه است. این بایگانی مخفی شامل یک ردیف طولانی از برگه‌های متعلق به ایالت‌ها، مکاتبات، حساب و کتاب‌ها و بسیاری از اسناد دیگه است که کلیسا طی قرن‌ها اون رو جمع‌آوری و حفظ کرده. در قرن 17 میلادی این بایگانی به دستور پاپ پل 5 ساخته و سپس به صورت مخفی نگهداری شد و تا اواخر قرن 19 هنگامی که توسط پاپ لئو افتتاح شد در این مکان بسته باقی مونده بود. هیچ کسی اجازه دسترسی به محفظه بایگانی رو نداره و کاملا بسته و فقط در موارد استثنایی باز میشه و مورد استفاده قرار میگیره. کوه آهنی، بایگانی رسمی جهان. در ایالت ماساچوست ایالات متحده امریکا، به طور خاص در بوستون،
منطقه‌ای که به اون کوه آهنی گفته میشه یکی از مخفی‌ترین و محافظت شده ترین مخازن جهانه و داده‌های اطلاعاتی بانک‌های بزرگ، اسناد محرمانه از جمله 27 میلیون عکس، نسخه اصلی آهنگ‌های آلوین پرسلی و سیناترا و حتی مدارک متعلق به بیل گیتس در اونجا نگهداری میشه. این معدن بیش از 2700 نفر کارمند داره و در 22 طبقه زیر سطح زمین در زمینی به مساحت حدود 68,000 هکتار قرار داره. کارشناسان خاطر نشان میکنن که این معدن میتونه به مدت 5000 سال مقاومت داشته باشه و چندین انفجار هسته‌ای رو تحمل کنه. پمپ‌های بزرگ آب زیرزمینی در اطراف معدن پمپاژ میشن تا بخش‌های مختلف اونجا در دمای مناسب نگهداری بشه. دستورالعمل مخفی کوکاکولا: جهان روزانه بیش از 1.8 میلیارد بطری کوکاکولا در 200 کشور جهان مصرف میکنه. طبق یک مطالعه جدید کوکاکولا گرانترین برند نوشیدنی جهانه و دستور اصلی تهیه اون یکی از مهمترین اسرار تجاری در تمام دورانه. در سال 1886 ترکیب اصلی کوکاکولا توسط جان اسمیت پمبرتون مخترع نوشیدنی کولا فاش شد. این دستورالعمل توسط پسر آسا کندلر نوشته شد و پس از فروش شرکت در سال 1919 در یک صندوق اعتماد در بانک گارانتی در نیویورک قرار گرفت. شرکت کوکاکولا این دستور تهیه رو در سال 1925 به آتلانتا منتقل کرد و تا سال 2011 در سانتراست بانک باقی موند. امروز دستور پنهان در موزه کوکاکولا در گاف صندوق نگهداری میشه، اما بازدید کنندگان نمیتونن سند اصلی رو که توسط پسر آسا کندلر در سال 1919 نوشته شده ببینن. این یک جعبه سیاه درون صندوق اماناته. جزیره سنتینیل شمالی: جزیره سنتینیل شمالی توسط جنگل‌های بسیار متراکم پوشیده شده و بین میانمار و اندونزیه. بومیان کاملا دور اونو بستند و اجازه نمیدن کسی به جزیره اونها نزدیک بشه. هزاران ساله که این اتفاق میفته و به همین دلیل میگن سنتینیلی ها آخرین مردم روی زمین هستند که تحت تأثیر تمدن قرار نگرفتند. مارکوپولو ساکنان این جزیره رو بسیار تهاجمی توصیف کرد، به طوری که هر کسی رو دستگیر می‌کردند می‌خوردند. در سال 1991 تریلیو کیناس باندیت، مدیر گروه علوم انسانی هند، با ساکنان این جزیره پیمان صلحی رو امضا کرد. با این حال اونها به زودی این پیمان رو شکستند و به هر کسی که به جزیرهشون نزدیک میشه حمله می‌کردند. بنابراین دولت هند اعلام کرده که این جزیره یک منطقه ممنوع است و نزدیک شدن به 3 مایلی اون هم غیر قانونیه. مقبره چنگیزخان: چنگیزخان در یک قبیله کوچیک به دنیا اومد و بزرگ شد. بعد از اون تبدیل به یک امپراتور بزرگ مقتدر شد و یکی از بزرگترین فرماندهان نظامی دنیا لقب گرفت. علیرغم شهرت چنگیزخان مغول، اون طبق سنت مغول در مکانی نامعلوم دفن شد. برخی مورخان میگن 800 سرباز در مراسم خاکسپاری اون 2000 نفر رو قتل عام کردند و بعد از اون خودکشی کردند. و یا محل دفن اون توسط اسب‌های زیادی پاکوب شد و سپس بر روی اون درخت‌های زیادی کاشتند و سرانجام اینکه یک رودخانه بزرگ به سمت اون مکان منحرف شده تا مکان قبر برای همیشه ناپدید بمونه. به تازگی دکتر آلبرت یومنلین از دانشگاه کالیفرنیا تیمی رو با 10,000 داوطلب هدایت کرد
تا در فضایی به مساحت 2300 مایل مربع جستجو کنند تا قبر چنگیز رو پیدا کنند. بیش از 84,000 عکس هوایی با استفاده از هواپیماهای بدون سرنشین بر فراز یک منطقه احتمالی در کنار کوه بورخان خلدون مغولستان گرفته شد و مورد تجزیه و تحلیل قرار گرفت. دکتر آلبرت معتقده که به زودی مکان قبر چنگیز رو پیدا میکنه. واروشا، مکانی ممنوع که زمان در اون متوقف شده. واروشا یک شهر ارواحه. در دهه 1970 این شهر یکی از جذابترین مناطق توریستی جهان بود و بیشتر از 40,000 نفر ساکن رو در خودش جای داده بود. برای هماهنگی و استقبال از گردشگران ساختمان‌های بلند و هتل‌هایی ساخته شد و افراد مشهور زیادی مثل بازیگر آمریکایی الیزابت تیلور برای لذت بردن از سواحل دیدنی واروشا از اونجا بازدید کرد. پس از تقسیم قبرس به دو بخش در سال 1974 و درگیری‌های نظامی بر سر قبرس بین یونان و ترکیه، واروشا به یک منطقه نظامی تبدیل شد و از سال 1984 تحت نظارت سازمان ملل قرار گرفت. هیچ کسی مجاز نیست به جز برخی از سربازان و کارمندان سازمان ملل به شهر نزدیک بشن و به هیچ وجه فردی مجاز به گرفتن عکس و فیلم از اونجا نیست. محفل مخفی جمجمه و استخوان‌ها. جمجمه و استخوان‌ها نام یکی از انجمن‌های مخفیه که در سال 1832 در دانشگاه ایل در ایالات متحده تأسیس شد. مقر این سازمان به عنوان گور شناخته میشه چون که پدر بزرگ رئیس جمهور جورج دبلیو بوش در سال 1918 قبر جرونیمو سرخپوست مبارزی که برای مردمش سمبل شجاعت بود رو نبش کرد و جمجمه و استخوان‌های اون رو دزدید و در داخل دفتر انجمن قرار داد. مهمترین شخصیت‌های سیاسی جهان از این سازمانند و ثروت خانواده‌های قدرتمندی مانند خانواده‌های اندرو کارنگی، راکفلر و فورد رو کنترل می‌کنند. برخی از اعضای اون هم همچنین به CIA و مهمترین مؤسسات حقوقی در ایالات متحده پیوستند. امروزه بیش از 800 نفر عضو محفل مخفی جمجمه و استخونند که هدف اونها اینه که تعداد اعضای اون رو در مراکز حساس در سراسر جهان در رأس امور قرار بدن. طبق آموزه های این سازمان هیچ کسی حق نداره که اتفاقاتی رو که داخل مقر سازمان که گور نامیده شده بود رخ میده رو برای کسی برملا کنه. اتاق کهربا. آندریس شلتر خزانه‌دار آلمانی این اتاق گنج رو در کاخ شارلوتنبرگ در پروس بین سالهای 1701 تا 1709 طراحی و پنل‌هایی از بهترین کهربا و طلا رو روی دیوارها نصب کرد. در سال 1716 فردریک ویلهلم این اتاق رو به تزار پیتر امپراتور روسیه برای تأمین اتحاد خود با روس‌ها علیه سوئد اهدا کرد. اتاق به کاخ زمستانی در سن پترزبورگ و سپس به کاخ کاترین در همون شهر منتقل شد، جایی که توسط صنعتگران آلمانی و روسی گسترش پیدا کرد. این اتاق حاوی 5440 کیلوگرم کهربا و به طول 17 متر میرسه. در سال 1941 آلمانی ها این اتاق رو پیدا و تفکیک کردند و به کنیگسبرگ در نزدیکی ساحل بالتیک منتقل کردند. خب دوستان عزیز، این هم ویدئوی دیگه ای بود از کانال اسرار جهان.
اگه از این ویدیو هم لذت بردین لطفاً ما رو به دوستانتون معرفی بکنین، ویدیوها رو لایک کنین و نظراتتون رو در کامنت ها با ما به اشتراک بگذارید. پس تا ویدیوی دیگه، بدرود.